فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم عرض سلام دارم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که بتونیم رابطه خودمون رو دائم و ثابت با خالق یکتا و منبع خیرات و برکات ثابت برقرار داشته باشیم، ازش غافل نمونیم و با ذکر او و نیایش به درگاه او فکر و قلب خودمون رو تغذیه کنیم و مسیر خودمون رو روشن کنیم. بارها گفتیم و خواهیم گفت که نیایش انسان و ستایش مؤمن نه در روز معینی اختصاص داره و نه به وقت معینی اختصاص داره. نیایش و ستایش انسان دائم و پایدار در هر وقت و در هر زمانی باید وجود داشته باشه. غذای روحی هست که مثل اکسیژن از انسان قطع بشه، اون لحظات رو در خطر مرگ و نابودی خواهد بود. پیامبر صلی الله علیه و سلم همیشه زبانشون با ذکر الهی مرطوب بود و اون مجلسی که از ذکر الهی تهی باشه اون مجلس خیر و برکت نیست. ولی ذکر الهی فقط الفاظی نیست که به زبان بیاریم و دعا و نیایش فقط خواسته ها و نیازهای روزمره مادی ما نیست که دغدغه ذهنی ما باشه. ذکر الهی حقیقت مقام و جایگاه و صفات پروردگاری هست که حاکمیت و سلطه و وجود او رو باید در هر لحظه ای احساس کنیم. رابطه خودمون رو در هر لحظه باید با او سالم و درست نگه بداریم و در هیچ موقع از او غافل نشیم. ذکر الهی و نیایش به درگاه پروردگار متعال در بستر زندگی روزمره‌ای هست که لحظه به لحظه باید این زندگی ما با این دو شاهلوده نیایش و ستایش آبیاری بشه. آیاتی که مد نظرمون هست که باز هم نمونه ای از نیایش و ستایش که توأم با هم دیگه هستن رو برامون ترسیم میکنه. آیاتی از سوره آل عمران هست. سوره آل عمران آغازش با ستایش الله متعال است. مدح الله متعال، الله لا اله الا هو الحی القیوم. کمال وصف پروردگار متعال در جامع ترین جمله‌ای که بهش گفته میشه، بزرگترین و مهمترین اسماء الهی، الله لا اله الا هو الحی القیوم. با کمال صفات ستایش الله متعال است و این کمال الوهیت رب ذوالجلال با وصف او در خلق و در امر این خلق
تبیین و توضیح داده میشه. هو الذی انزل علیک الکتاب. آیه ششم و بعد از ششم رو میخوایم در واقع بررسی کنیم. خلقت هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء لا اله الا هو العزیز الحکیم. او بود که شما رو آفرید در رحم ها طوری که خواست، از یک اسپرم ناچیزی که غیر قابل رؤیت با چشم بود. تمام این توان و قدرت رو به شما عطا کرد و انسان کاملی رو به وجود آورد. نیست معبودی به حق لا اله الا هو العزیز الحکیم. او هست حاکم مطلق حکیم. باز هم ستایش الله متعال است. ادامه ستایش الله متعال در امر جهان است، فقط در خلق نیست. وصف الهی در خلق نیست که اون آفرید شما رو با این مشخصات. در امر هست. هو الذی انزل علیک الکتاب. او بود که برات این کتاب رو براتون نازل کرد. ما قبل کتاب این کتاب‌های مختلف رو هم نازل کرد. هدایت رو برای انسان‌ها فرستاد. از ویژگی‌ها و مشخصات این کتاب این هست که منه آیات محکمات هن ام الکتاب. در این کتاب آیات محکمی هست، محکماتی هست که اصل و اساس این کتاب رو تشکیل میده. مبانی این کتاب هدایتگر رو براتون در بر داره. و اخر متشابهات. و در ضمن این کتاب هدایتگر آیاتی هست که متشابه است. در بحث متشابهات قرآن مباحث زیادی شده و ما در اینجا قصدمون داخل شدن تو این مباحث نیست. بحث فقط نیایش و ستایش، در نقش نیایش و ستایش در این که انسان بتونه از این کتاب هدایتگر بیشترین بهره رو بگیره. دعایی که مکررن در نمازها میخونیم اهدنا الصراط المستقیم، از این کتابی که لا ریب فیه هست، هدی للمتقین هست، هدایتگر هست، به دست بیاریم. میخوایم نقش هدایت، نقش نیایش و ستایش رو در به دست آوردن و حاصل کردن هدایت از این کتاب ببینیم چگونه هست. الله علیم و حکیم، عزیز و حکیم کتاب رو فرستاد. اون چه که اساس و مبنای دعوت و هدایت این کتاب هست رو برامون تعیین کرد، برامون روشن کرد. و یه بخشی هم متشابه هست. متشابه بودن میتونه به اعتبار ذات کتاب باشه، به خاطر اینکه منبع او رب ذوالجلالی هست که پروردگار عالمی هست که برای علم او هیچ حد و حدودی نمیشه تعیین کرد. در نتیجه به هیچ عنوان نباید انسان محصور و محدود توقع اون رو داشته باشه که بر این منبع علمی احاطه علمی داشته باشه. یه بخشی براش از اون بعد میتونه محصور و محدود باشه. یه بخشی دیگه جنبه دومی متشابه بودنش به اعتبار من انسان هست. ما انسان ها هممون محصور و محدود هستیم. در نتیجه اون چی که لازم هست و اون چی که برامون به عنوان مبنا باید شناخته بشه برامون روشن باید در این کتاب هست. اون چی که لزومی نداره برامون روشن نیست. خیلی از مسائل قرآن کریم ازش گذشته و ذکر نکرده. خب نیازی نداره که ما بتونیم. خیلی از مسائل بین نبی و بین الله متعال هست.
الف لام میم ابتدای آغاز همین سوره ما قبل سوره بقره. خب این هم جز متشابهات قرآن هست. پیامی از بین نبیش بین الله متعال. کیف کنه این پیام رو ما به دست نیاریم، لزومی نداره که به دست بیاریم. تسلیم میشیم به این که کلام الهی هست، در خور شأن پروردگار متعال هست و من نوعی و من انسان اون چه که لازم هست برام رو میگیرم و اون چه که برام لازم نبوده و یا نیست رو اگر نگرفتم لزومی بر این که جستجو کنم یا این که کنجکاوی کنم نداره. نکته سومی که در اینجا وجود داره اینه که یه بخش متشابه هست، یعنی اینکه میشه ازش سوء استفاده کرد، یعنی اینکه قطع و برشش داد و برای مشابهات به کار گرفت. همونطوری که فرقه های گمراه برای شبهات قطع و برش میدن، نصف آیه ای رو، جمله ای رو برای خودشون ازش بار معنایی معینی رو روش میذارن و مذهب و فکر و اندیشه خودشون رو به اثبات میرسونن. کل اهل بدعت و انحراف به این صورت استفاده کردن و میکنن. این هم حکمت الهی هست، آزمایشی هست برای بشر که اون کسی در قلبش بیماری هست که آیات دنبالش پشترش داره میگه فاما الذین فی قلوبهم زیغ فیتبعون ما تشابه منه. اون کسانی که در دلشون بیماری هست میخوان به سمت و سوی معینی مفهوم آیه رو بکشونن و به هدف شخصی خودشون برسن، هدفشون اطاعت و عبادت حکم الهی نیست. اینها همین نکته های متشابه رو میگیرن و بحث میدن و روش توقف میکنن و روش بحث میکنن. فیتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنه و ابتغاء تعویل، تا اینکه از یک جهت فتنه ای رو ایجاد کنن، یعنی افرادی که بر حق هستن اونا رو در فتنه فکری بندازن و از جهتی این آیات رو به سمتی بکشونن که خودشون میخوان، تعویل بکنن به سمتی که خودشون میخوان. و ما یعلم تعویله الا الله، و معنای حقیقیش رو پروردگار متعال فقط میتونه. ولی و الراسخون فی العلم یقولون، اون کسانی که در علم رسوخ دارن، در علم کتاب، بر علم دین، یقولون آمنا به کل من عند ربنا، ایمان آوردیم بهش، همش از جانب پروردگارمون هست. و ما یذکر الا اولو الالباب، و این رو یادآور نمیشه مگر اون کسانی که صاحب خرد هستند. این اصل رو، این بنیاد رو که اون چی که برامون اساسیات لوازم زندگیمون هست در فهم و درک و شناخت روشن هست بگیریم، و اون چی که متشابه هست بگیم من عند الله، تسلیم میشیم، سمینا و اطعنا، و نیازی به کنجکاوی کردن و کنکاو کردن نیست. افرادی که صاحب خرد هستند و حقیقتاً با اصول مبانی اعتقادی آشنا هستند، رسوخ فکری و علمی دارن، اونها این یاد آوری رو میکنن و میگن، این اون الباب میگن ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا و هب لنا من لدنک رحمه انک انت الوهاب. دقت کنید، ما در بحث وجود متشابهاتی هستیم که آزمایشی هست برای همه ما. در این میان برای که از این آزمایش بیرون بیاییم باید بگیم ربنا لا تزغ قلوبنا، خدا پروردگارا قلبهای ما رو به انحراف نکشون، بعد از هدیتنا، بعد از اینکه ما رو راهنمایی کردی، به ما هدایت رو عطا کردی، بعد از اینکه قرآن باش آشنا شدیم، بعد از اینکه ایمان آوردیم. اونهایی که به انحراف کشیده میشن بعد از ایمان، به فرق اهل بدعت ملحق میشن بعد از ایمان به این کتاب، در اینجا مشکل دارن، در اینجا دچار لغزش شدند، در اینجا از ثبات محروم شدند، از ثبات بر دین و بر اصول و مبانی عقیده محروم شدند.
اینها اهل ایمان، کسانی که اولوالالباب هستند، کسانی که اهل خرد هستند، وقتی که مواجه میشن با این مواردی که درش مسائل متشابه هست، داخلش بحث و جدل نمی کنن، میگن ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا، ما رو به انحراف نکشون بعد از اینکه ما رو و هدایت دادی. و هب لنا من لدنک رحمه، و از جانب خودت به ما رحمت عطا کن. رحمت الهی جنبه های مختلف داره که یکی از مهمترین جنبه هاش هدایت هست، استمرار هدایت هست. رحمت دادی با قرآن خودت، این رحمت رو مستمر نگهدار، باز هم با کتاب خودت، با بهره گرفتن مثبت از کتاب خودت، با فهم درست کتاب خودت، با عمل کردن به فرامین خودت، با پایبند موندن بر امر و نهی خودت، با ثابت قدم موندن بر عبادت خودت. به ما رحمت عطا کن، ما رو در سایه رحمت خودت نگه بدار. انک انت الوهاب، تو هستی بخشنده بخشایشگر. بهترین موهبه الهی هدایت هست، با ارزشترین موهبه الهی رحمتش در چتر هدایت روشنگر قرآن کریم هست. این احساس در صورتی میتونه واقعا عمیق باشه که بگیم ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیه، تو همه رو جمع میکنی در روزی که هیچ شکی در وجودش نداره، یعنی حس به آخرت و احساس به نهایت و عاقبت و وعده الهی که ان الله لا یخلف المیعاد، این انگیزه رو در انسان ایجاد میکنه که بگیم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا و هب لنا من لدنک رحمه انک انت الوهاب. تا برنامه دیگه، الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.